هموطنان گرامی، خیلی خیلی خوشحالم که برنامه‌های نوروزی خودمون رو ادامه میدیم. این بار اجازه بدید که بریم به یونان و با یکی از هنرمندان حامی مقاومت ایران آشنا بشیم. گفتنی بسیاره در مورد حمایت‌هایی که مردم کشورهای مختلف جهان، نمایندگان وجدان بین‌المللی و به خصوص اونهایی که بهتر این وجدان رو میتونن با زیباترین بیان‌ها بیان کنن، یعنی هنرمندان این کشورها، در رابطه با مقاومت ایران انجام دادند یا آنچه که نظراتشون هست. ما در این قسمت از برنامه همراه میشیم با خانم زوی تیگانوریا، یکی از اساتید موسیقی در یونان. ایشون آهنگساز و استاد آکاردئون هستند. قطعاتی رو تقدیم کردند به مردم ایران که در پایان گفتگو با هم خواهیم دید و خواهیم شنید. ایشون شهرت بین‌المللیشون رو در اساس به خاطر جوایز متعدد بین‌المللی که کسب کردن دارن که من فهرست طولانی اون رو دیگر الان خدمتتون نمیگم. فقط یادآوری میکنم که در رابطه با قطعه‌ای به نام قتل عام که در رابطه با تاریخچه قتل عام در یونان در سال 1900 و بعد از اون ساختند، مورد استقبال بسیار زیادی قرار گرفتن از جانب مردم در مناطق مختلف یونان و رئیس جمهور هلنیک در واقع به خاطر همین قطعه به ایشون جایزه ویژه داد. در فستیوال‌های مختلفی از قبیل فرانکفورت جایزه اول رو بردند. موزیک متن یکی از فیلم‌های کمدی ساخته هالیوود رو ایشون ساختند، فیلمی که تحت عنوان تانگو شالوم شناخته میشد. موزیک متنش کار ایشون هست و مجموعه‌ای از فعالیت‌های مختلف که بخش از اونها رو در پایان گفتگو خلاصیش رو خواهیم دید. من تشکر میکنم از شما خانم تیگانوریا و امیدوارم که بتونیم در این گفتگوی کوتاه بخشی از نظرات شما و بخشی از آرزوهای شما برای مردم ایران رو بشنویم. خیلی خیلی به برنامه ما خوش اومدید. من هم سلام میکنم خدمت شما. عید ایرانی بر شما مبارک باد و خیلی خوشحالیم که در این برنامه میزبان شما هستیم. عصر بخیر به همگی. از راه دور از یونان مایل هستم از صمیم قلبم سال جدیدی پر از شادی برای همه مردان و زنان ایرانی در سرتاسر جهان آرزو کنم. نوروز بومرک با عشق، سلامتی و بالاتر از همه صلح. ممنون خانم زویی. خیلی ما سورپرایز شدیم با این تبریک نوروز ایرانی به زبان فارسی که شما گفتین. سوال اولم از شما این هست که شما یک هنرمند شناخته شده یونانی هستید. یونان هم مشهور هست به هنرش، به تاریخش و آثار بسیار درخشانی هم داشتید. سوالی که پیش میاد اینه که چه شد با ایران آشنا شدید و امروز در ویژه برنامه نوروزی سیمای آزادی ما چهره شما رو میبینیم و میهمان ما هستید. از کجا با دردهای مردم ایران آشنا شدید؟ من در یونان به دنیا آمده و بزرگ شدم. کشوری که دموکراسی در آن زاده شد. زادگاه دموکراسی. دو فرهنگ یونانی و ایرانی از زمانهای قدیمی در همزیستی بودند. با عناصر فرهنگی مشترک بسیار که از آن زمان تا الان ادامه دارد. علی‌رغم تفاوت‌هایی که هر از چندگاهی داشته ایم، مردم هر دو کشور احترام عمیقی نسبت به یکدیگر دارند. همه ساله اینجا در یونان در روز 25 مارس ما سالگرد آزاد شدن کشور خودمون رو جشن می‌گیریم. امسال این جشن بسیار ویژه است، زیرا 200مین سالگرد این آزادی است. برای بزرگداشت این روز من ترانه‌ای ساختم. یک ترانه سنتی یونانی که در آن خواننده مشهور یونانی بابیس تستوروس شعر زیبای تاسوس تئودور آکوپولوس درباره انقلاب را می‌خواند. می‌خواستم این ترانه زیبای سنتی یونانی را به همه کسانی که در عصر جدید، یعنی در سال 2021 از دموکراسی و آزادی محروم شده‌اند تقدیم کنم. این دو ارزش ذی‌قیمت بالاترین ارزش‌های همه انسان‌ها هستند و باید امروز
همه مردم کره زمین از آن بهره ببرند. خانم تیگانوریا، خیلی خوشحالیم از این حسن تصادف که 25 مارس فکر می‌کنم چند روز آینده مصادف خواهد بود با 200مین سال روز استقلال کشور شما که به خاطرش آهنگی رو ساختید، میدونم به نام زنده باد آزادی، آهنگی بسیار زیبایی که فکر میکنم همونقدر که آزادی فراگیر هست و جهان شمول، آهنگ شما مورد توجه و علاقه همه اونهایی که خواهان آزادی هستند قرار خواهد گرفت. از این بابت خیلی خوشحالم و امیدوارم که بتونیم این آهنگ رو داشته باشیم و پخش بکنیم. اما در رابطه با نکاتی که گفتید راجع به آزادی مردم ایران که مورد علاقه شما هم هست و حقوق زنان ایران، سوالم اینه که آیا شما در ایران بودید؟ آیا هیچ وقت ایران رو دیدید؟ بله، من به دعوت چند دوست هنرمندم به ایران سفر کردم و باید بگویم که ایران کشوری زیبا با مردمی بسیار مهربان، مهمان نواز و سخاوتمند است. چیزی که در ایران من را تحت تاثیر قرار داد، چون من به کشورهای زیادی سفر کردم و عمیقاً احترام می‌گذارم به زنانی که انتخاب کردند که حجاب داشته باشند. این اصلاً برای من مشکلی نیست و من آن را در خیلی از کشورها دیدم، ولی چیزی که در ایران آخوندی دیدم تحمیل و اجبار بود. یک بار من در خیابان راه می رفتم و روسری به سر داشتم و به طور ناخواسته روسری از سرم افتاد. در اطراف من همه هول شدند. من آن موقع نمیدانستم چرا این ناراحتی ایجاد شده، چون که من حواسم نبود که این اتفاق افتاد. ولی این واقعه و اینکه زنان در ایران در انتخاب‌های مربوط به زندگی شخصی خودشون آزاد نیستند، من را خیلی ناراحت و آزرده می کند. می خواستم درباره یک رقص باستانی یونانی به شما بگویم به اسم زونا رادیکوس. ترانه من به نام انقلاب 1821 زنده باد آزادی که آن را تقدیم به شما کردم، در بخش انتهاییش چنین ریتمی دارد. در رقص زونا رادیکوس همه افراد شرکت دارند که هر یک کمربند نفر بعدی رو در دست میگیره. زوناری در یونانی به معنی کمربند است. این رقص باستانی در یونان باستان و همچنین ایران باستان مرسوم بوده. تصویرهاش در کشتی‌های قدیمی یونانی و همچنین نقاشی‌های دیواری ایرانی وجود داره. این رقص سنتی از آن روز تا کنون تغییری نکرده و در هر دو فرهنگ مشترک است که ثابت می‌کند فرهنگ مشترک اختلافات سیاسی را محو می‌کند و مردم را متحد می‌کند. خانم تیگانوریا، همطور که ملاحظه می‌کنید ما اینجا کنار سفره 7 سین هستیم. اسمش هست 7 سین، یک سنت قدیمی ایرانی هست که کنارش میشینیم و در زمان حلول سال نو آرزو میکنیم برای همدیگه، برای میهنمون، برای سال آینده. حالا شما هم میهمان ما هستید و کنار سفره 7 سین مایید. به عنوان سوال آخر میخواستم خواهش کنم ازتون که بگید چه آرزویی برای مردم ایران و به تبع اون برای مردم یونان و مردم جهان دارید. بله، من از صمیم قلبم آرزو میکنم که سال جدید دموکراسی را برای ایران در بر داشته باشه. من برای همه مردم جهان آرزوی عشق، سلامتی، صلح، آزادی و زیبایی میکنم. از دعوتی که از من به عمل آوردید تشکر میکنم. بسیار خوشحالم که بار دیگر توانستیم دو کشورمان یعنی یونان و ایران را که مشترکات زیادی با هم دارند به هم نزدیک کنیم. به همراه هر دوی شما برای مردم ایران و یونان و برای همه مردم جهان آرزوی زیبایی و عشق دارم. خیلی متشکریم، خیلی لطف کردید. ممنون از صحبتاتون. براتون سالی سرشار از موفقیت آرزو میکنیم و متشکریم که به دعوت ما پاسخ گفتید. بینندگان عزیز، گفتگویی داشتیم با هنرمند یونانی از دوستان مقاومت ایران، خانم زوی تیگانوریا. امیدوارم که مورد توجه شما قرار گرفته باشه این گفتگو. همدلی از همزبانی خوشتر است، عشق را خود 100 زبان دیگر است. این حکایت مردم ایران و دوستان اونهاست که اگرچه همزبان نیستند با اونها اما همدل و همراهند.
با ادامه ویژه برنامه نوروزی سیمای آزادی همراه باشید. Διακόσα χρόνια πέρασαν από την Άγια Λαύρα, τα 400 της σκλαβιάς που διώξαμε τα μαύρα. Πέρασαν στου χρόνου τους καθρέφτες που πολεμούσε η Ελλάς, μαρματολούς και κλέφτες. Τότε μια χούφτα Έλληνες με λιοντάριου καρδιά σήκωσαν επανάσταση σε όλο τον Μοριά. Ζήτω η Επανάσταση, ζήτω η ελευθεριά, με τον αγώνα ο Έλληνας νίκησε τα θεριά. Ζήτω η Επανάσταση, ζήτω η ελευθερία, πάντα με αίμα γράφεται του κόσμου ιστορία.